خیلی وقتا شده که با مورفی رفتم بیرون، یه عده ما رو دیدن گفتم وای سگت ما رو گاز نگیره، ما رو نخوره. نه عزیز من، سگ من توجیهه، بهش یاد دادیم سمت آشغال نره، با خیال راحت برو به زندگی کثیفت برس، با خیال راحت به زندگی برس عزیز من. سگ ما سمت هیچ آشغالی نمیره، تربیت شده. اونی که تربیت نداره توی بی تربیت.